चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा। بفرمایید. ممنونم. کجا بودی؟ هرچی زنگ زدم جواب ندادی. کجا بودی ها؟ خب چی؟ میدونی که اگه نمی اومدی چی میشد؟ چی میشد؟ من میمردم. این چه حرفیه میزنی؟ तेरे मर जाने साई ते जिउंदे अनु मार मुकावे هنوز نیومدن، دلم بدجوری شور میزنه. به دانیال زنگ زدین؟ نه خاله. ویدا گفته که چه نسبتی باهاش دارم؟ آره، ویدا گفته بود که شما زنموش هستین، درسته؟ فقط زنمو؟ میبینین عروستون از روز اول داره بهتون دروغ میگه. دروغ؟ چه دروغی؟ واقعیتو بهتون نصف نیمه گفته. این دروغ نیست؟ من فقط زنموی ویدا نیستم، مادر شوهر سابقشم. یعنی ویدا عروس شما بوده؟ بله. یه پسر داشتم که ویدا با مظلومیت و محبتش اونو ازم گرفت و پسرمو به دام انداخت. اونم حسابی لش کرد و با ویدا ازدواج کرد. همون کاری که پسر شما کرد. و بعدش چی؟ نحسی ویدا پسر منو گرفت و شب جشن ولیمش از این دنیا رفت. اونم همونطور لج کرد و دنبالش رفت، همونطور که دانیال رفته. و بعدش یکی پسر منو کشت. کشت؟ آره، کشت. انشالله خیر باشه. اما دانیال هنوز بر نگشته. مامان نگران نباشین، به داداش زنگ میزنم. زود زنگ بزن، دلم داره شور میزنه. خدا به خیر بگذرونه، خیلی نگران شدم. ببینم تو از اینکه دیر کردم نگرانم شدی؟ خیلی نگرانم شدی. آره؟
میدونی این نشونه چیه؟ نشونه اینه که بانوی من یواش یواش داره بهم علاقه‌مند میشه. رافعه داره زنگ میزنه. حتما حسابی ازمون عصبانی شده. اشکالی نداره، همین که برسیم همه عصبانیتش دود میشه و میره آسمون. دیگه جواب نمیدم، الان میرسیم. اینا که اومدن. ماشاءالله ماشاءالله دخترم، همیشه خوشبخت باشی. چی شد؟ مامان داداش جواب نمیده. خدای من، دیدی؟ این دختر بد جوری نحسه. خدا به خیر کنه. امیدوارم نحسیش پسر شما رو نگیره. بالاخره اومدن. خدای شکرت. خیلی خوششانسین. حتما کار خیری کردین که پسرتون صحیح و سالم برگشت. ولی یه چیزی بگم، نحسی این همه عمر با دانیال میمونه. مواظب باشین. پسرم کجا بودین؟ ما خیلی نگرانتون شدیم. آخه فکرای عجیب و غریب تو سرم میومد. پسرم آخه اگه یه وقتی چیزی میشد چی؟ آبجی خدا رو شکر هر دوتاشون به خیر و خوبی اینجا. ماشاءالله پسرتون خیلی جذابه. فقط خدا از شر دیگران حفظش کنه. کجا بودی پسرم؟ خیلی نگرانمون کردی. راستش عمو توی راه ترافیک بود، واسه همین یه خورده دیر شد. عیب نداره پسرم، خوبه که اینجایی. بیا. پسرمو زیر خاک کرد، به دیگران غم داد. حالا خوشبخت بشه عمرن. خدا رو 1000 مرتبه شکر. همه چی خیلی خوب پیش رفت.
ولیمه خیلی عالی برگزار شد و زن داداش عالی شده بود. آیزا رو دیدین؟ اونم خیلی ناز شده بود. من که برای داداش خیلی خوشحالم. شما چطور شده؟ چرا اعصابتون خورده؟ ببینم اون حرفا رو شنیدی یا نشنیدی؟ شما به خاطر اون حرفا نگرانین؟ حدس می‌زدم که یه اتفاقاتی براتون افتاده. رافع، من خیلی زیاد نگرانم، میفهمی؟ مامان جان، منم نگرانم، ولی شما که میدونین نمیتونم ناراحت ببینمتون. واسه همین آروم باشین. فعلا برین استراحت کنین. خیلی خسته شدین. براتون شیر گرم میارم. لطفا. من شیر نمیخوام. الان میرم تو اتاقم و نبینم که باز برام از این چرت و پرت آوردی. فهمیدی چی گفتم؟ باشه بریم. اخماتون رو وا کنین. عمو رحیم، شیر رو گرم کنین. راستی نگفتی که چرا دیر کردی؟ قشنگه؟ آره خیلی قشنگه. خب بگو دیگه چی شده بود؟ خب راستش یه اتفاقی برام افتاد. اتفاق؟ نگران نباش. فقط وقتی داشتم می اومدم دنبال تو توی ترافیک گیر کردم. گفتم از میون برم. اون خیابونا راهش خوب نبود، تاریکم بود و یه دفعه از جلوی روم یه ماشین با سرعت زیاد زد به ماشین من. ولی خدا رو شکر هیچ کس آسیب ندید. از لب مرگ برگشتم. بسه. لطفاً دیگه ادامه نده لطفاً. اگه چیزی میشد من قبل از تو میمردم. ویدا تو حالت خوبه؟ چت شده؟ من خوبم، چیزیم نیست، مطمئن باش. لطفاً این کارو نکن ویدا، بس دیگه. بهم قول بده که مواظب خودت هستی. به خاطر من باید مواظب خودت باشی. چشم بانویم. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह। मेरे खुदा मेरे खुदा। نه الان وقتش نیست، نباید مزاحمشون بشم. قهوه فعلا خیلی مهم نیست. मैं फकत ज़ात हूँ, हर ज़माना है तू, इब्तिदा भी मेरी इंतहा भी है तू, मेरी उम्मीद का हर सहारा है तू, मेरे गम के भंवर का किनारा है तू, तेरी हंसी तेरी खुशी मेरे लिए जन्नत यही, रूबरू मैं रहूं तेरे यही है दुआ, मेरी आंखों में रहे तेरे
همش میگفتیم به حرف بقیه کاری ندارم تا آرامش خودم و خونه رو به هم نزنم. همین بود؟ آخه اما نسیم هم زنموشه هم مادر شوهرش. اون مادر شوهرش بود، دیگه نیست. اما اون گفت که یه پسر داشته که اونم به حکم خداوند اجلش فرا رسیده، درسته؟ مامان، شما که میدونین هیچکی تا ابد تو این دنیا زندگی نمیکنه. یه روزی زمان مرگ هممون میرسه و اجل فقط به حکم خدا و با رضایت اون میاد، نه با نفرین، نحسی یا طلسم کسی. تو چرا اینقدر ازش دفاع میکنی؟ واسه اینکه اون زن داداشمه، همسر داداشمه، دوست داشتنشم وظیفه منه و حمایت کردن از اون در مقابل هر ظلمی هم که میشه بازم وظیفه منه. محبت کردن و احترام گذاشتن وظیفه شما هم هست. اونم دختر شماست، همونطور که من دخترتونم. بازم نگرانم. آخه همین یه پسر رو دارم. مامان، منم همین یه داداش رو دارم، ولی اصلا نگران نیستم. من مادر تو هم، تو که مادر من نیستی. مادر و دختر یکی هن دیگه. گاهی باید دختر جای مادر باشه، گاهی هم مادر جای دختر. مامان، من نمیذارم شما مادر شوهر ظالم و سنگدلی باشین. واسه همین هر وقت که از زن داداش بد بگین، من مثل مادر نصیحتتون میکنم. نفیسه، من باورم نمیشه که آقا سعید در ظاهر اینقدر خوش اخلاق و مهربونه و از درون اینقدر سنگ دله. کسی با برادرزاده یتیم و زن داداشش همچین کاری میکنه؟ اون حتی اون روز منکر شناختنمون نشد. وقتی اون شب سنگدلی شد دیدم خیلی متاسف شدم. شما فقط متاسف شدین، ولی من عصبانی شدم آقا عیاض. چطور؟ آقا سعید خودشو با اونا غریبه میدونست، خانمش هم همینطور. خدایا منو ببخش، دیشب دشمن ویدای بیچاره شده بود. آره، میدیدم که چطور در مورد ویدا حرفای مزخرف میزد. آبجی زینب خیلی اذیت شد. من که از رفتار و حرفای اون خانم واقعا متاسفم. آقا عیاض، یه چیزی بگم؟ اگه شما زینب و خواهرتون میدونین، پس این نسبت رو با مسئولیت تمام قبول کنین. خدا بهتون پاداش بزرگی میده. شک نکن که آقا سعید دستور خدا و پیامبرش رو فراموش کرده. تو که میدونی دست کشیدن رو سر یتیم و مسئولیتش رو به عهده گرفتن بزرگترین ثواب برای ماست. و ظلم کردن به یتیم بی پناه چه عذاب بزرگی داره. کاش آقا سعید و همسرش اینو میفهمیدن. شما اینجا نشستی؟ تو پذیرایی دنبالتون بودم. بله آبجی، همه چی خوبه؟ آره همه چی خوبه. میخواستم باهاتون یه مشورتی بکنم. نه. مشورت؟ ما دیگه میخوایم کم کم بلیت رفتنمون رو بگیریم. چی؟ بلیت رفتن؟ آره نفیسه، اونجا خونمونه، کار و بارمونه، اینقدر زیاد که نمیتونیم به کسی بسپریمش. واسه همین باید دوباره برگردیم. و آیزا؟ معلومه که آیزا الان نمیتونه با همون بیاد. درست شدن کاراش یه خورده زمان بره. چقدر زمان میبره؟ من شنیدم اونایی که اینجوری میرن چند سال منتظر میمونن. نه نفیسه، اینقدر زمان نمیبره. ما گرین کارت اون کشور رو داریم. 4-5 ماه دیگه کاراش درست میشه. تو اصلا نگران نباش. خب خانم، من دیگه دیرم شده، باید برم. باشه شما برین، من کیفتون رو میگم بیارن. بختیار، کیف آقا رو براشون ببر. پس منم به سمر بگم که بره بلیطا رو بگیره. باشه آبجی.
شک نکن که آقا سعید دستور خدا و پیامبرش رو فراموش کرده. تو که میدونی دست کشیدن رو سر یتیم و مسئولیتش رو به عهده گرفتن بزرگترین ثواب برای ماست. و ظلم کردن به یتیم بی پناه چه عذاب بزرگی داره. کاش آقا سعید و همسرش اینو میفهمیدن. زن داداش، اگه اجازه بدین دیگه میخوام برم خونه. چرا آبجی زینب؟ مگه اینجا خونه خودتون نیست؟ خونه داداشا واسه خواهرها خونه خودشونه، جایی که توش مهر و محبت موج میزنه. اما زن داداش، جایی که بچه‌مون باشه برگشتمون لازمه، نه؟ آبجی زینب، دختر رو که شوهر دادین، داداش جاوید هم که نیست. حالا اینطوری تنها موندن توی اون خونه مناسب نیست. عیازم که دیشب بهم گفت که نذارم جایی بری، اینجا باید پیش ما زندگی کنی. محبت داداش عیاز برای من کم از نعمت خداوند نیست، ولی بازم اگه شما اجازه بدین باید برم خونه خودم. آبجی زینب، آبجی نفیس کاملا درست میگه. تو لازم نیست دیگه به اون خونه بری. ببین، اگه عیاز مثل یه برادر مهربونه و ازت حمایت میکنه، تو که خواهر خودمی. تو فراموش کردی که من و تو از یه پدر بزرگ هستی؟ نه داداش سعید، شما درست میگین، ولی زن داداش، اگه به من اجازه میدادین خیلی بهتر میشد. باشه آبجی زینب، اگه میخواین برین میتونین برین، ولی حتما عیاز با داداش سعید حرف میزنه و دوباره شما رو برمیگردونه خیلی زود. بعدش دیگه نمیذاریم برین. این از مهربونیشونه. گوش کن چی میگم زینب. بهتره تو یه چند روزی بری پیش دامادت و دخترت و لازم نیست دوباره به این خونه برگردی، چون برمیگردی به خونه قبلیمون. خونه قبلیمون؟ اونو میگین؟ داداش سعید، شما اون خونه رو نفروخته بودین؟ نه زینب، من اون خونه رو نفروخته بودم. همون موقعم از فروشش صرف نظر کردم. اون خونه هنوزم مال خودمونه، مال خود شماست، همونطور که قبلا اونجا زندگی میکردیم. بلیتا، من که فکر میکردم میریم شمال ماحصلمون اونجاییم، ولی قسمت اینه که با هم دیگه تو اروپا باشیم. پاریس، میریم پاریس. اینا که درست، ولی چه ضرورتی بود که اینقدر زود برگردی؟ کی دلش میخواد از اینجا زود بره؟ اونم بدون تو. راستش یه سری مسائل کاریه. ببین، تو روی این پروژه بیمارستان کار میکنی، منم یه همچین پروژه اونجا دارم که قبل از اومدنم به مدیر واگذار کردم، ولی متاسفانه یه مشکلاتی براش پیش اومد که نمیتونه درستش کنه. واسه همین حتما باید برم اونجا. و از طرف زود برگشتنم خیلی خوبه. خودم کارای اقامتتو میکنم تا برای همیشه با هم باشیم. خب بگو، حالا نظرت چیه؟ خوبه؟ بستنی میخوری؟ هم میخوری، میدونم. خاله ناراحت نشه. از چی ناراحت بشه؟ از اینکه میریم خونه مامانم.
اگه ناراحت شد دوتاییمون رازیش میکنیم. تو هم بهتره یک کاری بکنی، به جای خاله بهش بگو مامان. خیلی با محبت، مثل یه عروس فرمان بردار. البته یه عروس خوب. بهش ارزش بده و ازش اجازه بخوام. چطور ازش اجازه بخوام؟ مگه از مامان خودت وقتی میخوای اجازه بگیری کاری انجام بدی چی کار میکنی؟ بریم. دیدی ساعت چند شده؟ از صبح کنار اون نشسته. نگاه، تو 2 شب اون دختر پسرمو تو مشتش گرفته. بعد تو میگی خیلی مظلومه. عجب. مامان نازم، آخه چرا انقدر عصبانی میشین؟ همین دیروز ولی داداشمو گرفته بودین، تا صبحم که همینجا پیش خود شما نشسته بود. حالا که پیش زن داداشه دیگه چه فرقی به حال شما میکنه؟ تو خواهر شوهر اون بمون، لازم نیست خواهرش باشی. مامان جان، شما مادر شوهرش نشین، من خواهرش هستم. ببینم مادر و دختر دارین چی میگی؟ وقتی تو به یاد مامانت نیستی ما دوتا معلومه با هم حرف میزنیم دیگه. چی شده مگه مامان؟ زن داداشم، رنگ سیاه خیلی بهتون میاد. ممنون. به نظر میرسه واسه بیرون رفتن حاضر میشی. بله، من میخواستم برم خونه مامانم، اگه شما اجازه بدین. خونه مامانت؟ آره، البته اگه شما اجازه بدین. آره، چرا که نه، شما میتونین پیش خاله زینب برین. مامان خب شما هم بیاین دیگه. من بیام چیکار؟ شماها برین. مامان خیلی خوشحال میشه. آفرین، منم تنها بمونم؟ نه شما هم بیاین. من یکم حالم خوب نیست. مامان چتون شده؟ الان خوبین شما؟ خاله اگه حالتون خوب نیست ما نمیریم. نه چیزی نیست، حالا که شما حاضر شدین خب بهتره برین دیگه. من اونقدرم حالم بد نیست داره. یکم استراحت میکنم. راستش فشار خون مامان یه کمی بالاست. اگه یکم استراحت کنه کاملا خوب میشه. شما نگران نباشین، من حواسم بهش هست. شماها برین. اما حال مامان خرابه، یعنی گفتم که شما برین، من پیشش هستم. خیلی خوب بریم. مطمئنی؟ مواظبش باش. خداحافظ. بریم. برم پیش مامان. 2 روز خونه نبودم، ببین چه گرد و خاکی همه خونه رو گرفت. سلام علیکم. علیک سلام. علیک سلام. سلام علیکم. ماشاءالله. علیک سلام پسر گلم، هر دوتون زنده باشین مادر. مامان میدونستم همین که بیاین کارو شروع میکنین. اینا که چیزی نیست، کارای خونه رو که باید انجام داد. نه برین شما برین داخل بشینین، منم الان براتون چای. شما چرا درست کنین؟ من خودم میارم. لازم نکرده. تو چرا باید چای بیاری؟ ها؟ پسرم اومده با چایایی منم خیلی دوست داره، خودم میارم. آره چایای خاله حرف نداره. بریم مادر بشینیم. آفرین دخترم، خودم چند دقیقه دیگه میام. چی شده؟ چرا اینطوری نگاه میکنی؟ دارم تبدیل رویا به واقعیت رو میبینم. رویا؟ عشق تو واسه من یه رویا بود
و برای واقعی شدنش یه عالم نظر و نیاز کردم ویده. و الان حسش میکنم تمام عشق تو، همشو. مامان تو آشپزخونه تنهاست، میرم کمکش کنم. اون چیزی که فکر میکنم درسته مگه نه؟ درسته؟ چی درسته؟ که تو هم منو دوست داری ویده. ویدا بگو که توهم نزدم. توهمو نمیدونم، ولی حتما خوششانسی منه. مامان تو آشپزخونه تنهاست، میرم کمکش کنم. ولی من اینجا بدون تو تنها چی کار کنم؟ منتظر بمون. برات مجله میارم اونو بخونی. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले